بسم الله الرحمن الرحیم. بیننده‌های عزیز تلویزیون جهانی آریانا، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدوارم هر کجایی که باشین جور و صحتمند بوده و از آفات روزگار در حفظ و امان الهی باشید. امروز نهم ذی‌الحجه است، مصادف است با روز عرفه. امروز روز است که زائرین حج بیت الله شریف در تپه بنام عرفات گرد هم جمع می شوند و از الله سبحان طلب آمرزش از گناهان می کنند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرفه را یکی از ارکان مهم حج خوانده، آنجا که می فرماید الحج و عرفه. اما ای که وجه تسمیه ای روز به عرفه چی هست و ای روز از چه فضیلت و جایگاهی برخوردار هست و یکی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عرفه را یکی از ارکان مهم و اساسی حج خوانده، در عقب آن چه حکمت ها و فلسفه هایی نهفته، همه موضوعات هستند که در این ویژه برنامه عرفات روی آن بحث خواهیم داشت. مهمانان ما در این بخش جناب محترم مفتی شمس الرحمن فروتن و استاد عبدالسلام مرزایی حسن. امیدوارم تا آخرین لحظات برنامه ما را همراهی کرده و از داشته های برنامه ما استفاده مزید بکنین. سلام جناب استاد، شما را به برنامه خوش آمدید میگم. بخیر باشه، تشکر و علیکم السلام. جناب استاد، میشه که در نخست در رابطه با وجه تسمیه عرفه صحبت هایی داشته باشیم که نهم ذی‌الحجه را چرا روز عرفه میگن؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. خدمت استاذ و شما و تمام بیننده‌های عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیک السلام و رحمت الله. قسمی که شما در صحبت‌های خیش فرمودید که رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که الحج و عرفه، مهمترین و اساسی ترین رکن حج عرفه هست. ای که در روز عرفه حاجی کدام کار انجام می ده، در کجا هست، رزو هم می شه اگر وقت صحبت بکنیم، ولی در پاسخ به سوال شما و طور مشخص باید به عرض برسانم که عرفه مصدر است به معنای معرفت و به معنای شناسایی هست. خب روز عرفه را چرا روز عرفه میگویند یا میدان عرفات را چرا عرفات میگویند که جمع عرفه هست؟ در این مورد دو سه روایت است. یک روایتی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم می فرماید که الله متعال تمام ذریه انسان را، انسانایی که از روز اول که آدم علیه السلام پیدا شد تا قیام قیامت، هر قدر بشریت که به تریلیون تریلیون انسان ها می رسد، ارواح اینها را به شکل ذره، ذره مرچه را میگه، حیوان خیلی کوچک است، جمع کرد در وادی نعمان که امین عرفات است. و الله متعال خطاب به همه ایشان گفت که الستو بربکم، آیا ما رب شما نیستم؟ همه با یک صدا گفتن قالو بلا، همه گفتن بله هستی. ارواح انسان ها در این امیروز و در میدان عرفات پروردگار خود را شناختند. ارواح انسان ها در این روز در میدان عرفات با پروردگار خود معرفی شدند، پروردگار را شناختند، لذا این روز را روز عرفه گویند. یک، بعضی روایت ها چنین است که زمانی که حضرت آدم علیه السلام و حوا علیه السلام در زمین با هم یک جا شدند و بعد از سالها سال فراق و دوری در میدان عرفات یکی دیگر دیدند و یکی دیگر شناختند. روایت دیگری است که زمانی که حضرت ابراهیم علیه السلام در آزمون
و ابتلای بزرگ الله متعال قرار می گیرد. یا یک روز بعدش وقت آن فرا می رسد که ابراهیم علیه السلام فرزند عزیز خود را در راه الله متعال قربانی بکند. در میدان عرفات آمد، نگاهی کرد به آفاق، به کائنات، مثل که الله متعال هم می فرماید که ما برای حضرت ابراهیم ملکوت آسمان ها را نشان داد. عجایب قدرت الله متعال را مشاهده کرد و بالاخره در مورد قربانی حضرت اسماعیل علیه السلام تفکر کرد و با خود اندیشید که این کار ما درست است؟ آیا این کار من، خواب من رحمانی هست؟ بالاخره به این نتیجه رسید که عرفتو که یا ربی، ما تو را شناختم. واقعا ما به مقام معرفت پروردگار رسیدم. این در امی روز بود و در میدان عرفات بود. به او خاطر این روز را روز عرفه گویند، روز معرفی، روز شناخت. و میدان عرفات را عرفات گویند، چون عرفات جمع عرفه هست. چون در امی موقعیت امی معرفت ها و شناسایی ها صورت گرفته است. بعضی ها هم می فرمایند که در میدان عرفات، در روز عرفه، وقتی که حجاج بیت الله الحرام، شاه و گدا و غنی و فقیر و سفید پوست و سیاه پوست و عرب و عجم همگی جمع می شوند و به حضور الله متعال تضرع میکنند و دعا میکنند و الله متعال خطاب به فرشته ها میفرماید که انظروا الی عبادی، به بنده های من ببینین که چگونه به سوی من آمدن، شعثا غبرا، مجولیده و خاکالود. چون یک شب قبل در منا بودند و روزم یعنی در یک حالت خیلی فقیرانه و عاجزانه به حضور پروردگار رجوع میکنند، به حضور پروردگار تضرع و دعا میکنند. در این می وقت الله متعال به بنده های خود که در میدان عرفات وقوف نمودن استاد هستند، بالای فرشته ها افتخار میکنند. در این می وقت اگر یک کسی واقعاً خالصانه صادقانه به خاطر کسب رضای الله متعال در میدان عرفات استاد باشه، خدای خدا میشناسه، میدانه که واقعا من یک خدای دارم، یک پروردگار دارم. ببین که یک کس میلیونر و میلیاردر است، لباس از او هم 500 افغانی ارزش داره، لباس ما هم 500 افغانی ارزش داره. یک کسی که حاکم خدا میگیره، شاهنشاه میگیره، بالاخره پادشاه میگیره، مستبد است و حاکمیت کرده در زمین، در اونجا در پهلوی من و خودت واری یک انسان عاجز استاده است و گریه میکنه و تضرع میکنه. اینجاست که ما خدایی خدا را میشناسیم، ربوبیت الله را، ما قهاریت الله را، رحمانیت الله متعال را درک میکنیم، با الله معرفی میشیم. به او خاطر این روزه روز عرفه. سپاس جناب استاد، معلومات بسیار جامع و مفید. جناب میرزایی صاحب، میشه در رابطه به این که چنانچه که مفتی صاحب معلومات دادن در رابطه به خود وجه تسمیه عرفه، شما هم در رابطه به فضیلت و اهمیت این روز صحبت هایی داشته باشین که این روز از چی فضیلت و جایگاهی برخوردار هستن؟ بسم الله الرحمن الرحیم، نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، به اجازه مفتی صاحب گرامی و شما استاد معزز، مفتی صاحب گرامی حرف و حدیث جامعی در این ارتباط بیان کردن. عرفات، عرفه منصوب است به عرفات که در 15 یا 20 کیلومتری بیت الله شریف قرار داره. همه با یک لباس می روند به خاطر تضرع و نیایش به پروردگار. در زمان جاهلیت هم مردم عرب با عرفات اعتقاد و باورمندی داشتن. زمانی که می رفتن به عرفات، اونجا
اشراف و بزرگایشان به یک راه مخصوص می رفتند. بعد از این که دین مقدس اسلام آمد و آخرین سفیر الهی در سرزمین الهی تشریف فرما شدند، با اون کارشان دین مقدس اسلام خط بطلان کشید. فرمودند ثم افیضوا من حیث افاض الناس، از همان راه بروید که دیگران می روید، یعنی از همان راه که دیگران به عرفات می روید، همان کسایی که پایین می شوند دنبال روی امنا را بکنید. باز دیگر جای الله متعال می فرماید که وقتی که شما از عرفات پایین شدین فذکر الله، الله را یاد بکنید. ما در ارتباط این که فضیلت عرفه انشاءالله مفتی صاحب گرامی صحبت های جامعی کردن، عرفه را دهم ذوالحجه را به سه بخش و به سه کتگوری تقسیم میکنیم. کتگوری اولش از اول ماه مبارک ذوالحجه که دیروز بود گذشت، روز اول جمعه بود، و تا هشتم کتگوری اول است که ما در این روزها میتوانیم که سپاسگزاری الله متعال را بکنیم، شکرگزاری الله متعال را بکنیم، به نماز پنج وقته ایمان پایبند باشیم در مساجد و تلاوت قرآن عظیم الشان بکنیم، روزه نفلی بگیریم. این ارزشی والایی دارد در نزد الله متعال. حتی یکی از یاران رسول علیه السلام از پیامبر علیه السلام پرسان کردند ای پیامبر علیه السلام، این از جهاد مقدس کرده هم اجر ثواب بیشتر دارد؟ یا پیامبر علیه السلام فرمودند که بله، اجر و پاداشش حتی از جهاد بالاتر است. جهادی که انسانها با مالشان مبارزه میکنن و خونشان به زمین میچکد. ما عرض کردم که به سه کاتگوری تقسیم میکنیم، اگر فرصت باشم انشاءالله بحث میکنم. تشکر جناب استاد. همکارای تکنیکی اشاره دارن که وقفه کوتاه و دوباره پس از وقفه ادامه صحبتهای استاد را میداشته باشیم. اکنون وقفه. سلام مجدد خدمت اوی دست دوستایی که همین اکنون با ما پیوستن. شما بیننده ویژه برنامه عرفات از تلویزیون جهانی آریانا هستین و مهمانان ما هم مفتی صاحب شمس الرحمن فروتن و استاد عبدالسلام مرزایی هستن. جناب استاد، قبل از وقفه در رابطه با فضائل روز عرفه صحبت هایی داشتیم که صحبت های شما در اینجا رسیده بود که شما گفتین اگر ما بتانیم تقسیمات بکنیم، یعنی روزهای ذوالحجه را از روز اول تا هشتم و دی قسمت رسیده بودین، میشه که ادامه بتین بحثتان؟ استاد بزرگوار، ما قبلا عرض کردم که ده روز ماه مبارک ذوالحجه را به سه کتگوری تقسیم میکنیم. کتگوری اول از اول ماه مبارک ذوالحجه تا هشتم ماه مبارک ذوالحجه که عرض کردم که ما میتونیم که روزه بگیریم، تلاوت بکنیم، کارهای خیر انجام بدیم، ما به صدقات و خیرات بپردازیم، این بهتر است در نزد الله متعال نسبت به دیگر روزه ها را، ارزش والایی دارد. و بر سه کتگوری، کتگوری دومش روز عرفه است استاد بزرگوار. روز عرفه روزی است که در نزد الله متعال ارزش والایی دارد که انسان مسلمان از این فرصت استفاده جامع داشته باشد. یک روز قربانی در روز عرفه، اینی از انسان روز عرفه قربانی می خواهد. یک روز قربانی، یک روز تلاش به راز و نیاز پرداختن به سوی ذات اقدس الهی بالاتر از 700 روز اجر و پاداش بیکرانی دارند. این روز در نزد الله متعال مکرم و معزز است. در یک بخاطر چی روز عرفه روزی با ارزش و والایست در نزد الله متعال و در نزد مسلمانان که این روز عرفه روزی بزرگی است؟ به خاطر که در این روز، روزی تکمیلیت دین مقدس اسلام است. الله متعال می فرماید الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. یکی از یهودی به نزد حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه، خلیفه دوم مسلمانان، آمدن گفتن ای امیر المؤمنین، یک آیتی است در قرآن عظیم الشان، اگر به ما مشعر عرب یهود نازل می شد ما این روز را جشن می گرفتیم. حضرت عمر فرمودند که اون کدام روز است که شما اون را جشن می گیرید؟
حضرت عمر و یهود گفت که امی آیت است که الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا. حضرت عمر فرمودند که امین روز روز عید است و امین آیت در روز عرفه نازل شده است که الله متعال اعلان تکمیلیت دینش را کرده است. و دیگر جناب استاد، این روز بسیار روز با ارزشی است که الله متعال بر این روز سوگند یاد کرده است. مفسرین می‌فرماید که در آن چیزی که رب العالمین سوگند یاد بکند، اون به معنای بزرگی و مقام آن چیز است. الله متعال می‌فرماید والفجر و لیال عشر. مراد از مفسرین می‌فرماید که لیال عشر همین ده شبانه روز ماه مبارک ذوالحجه است. در دیگر جای از قرآن عظیم الشان رب العالمین می‌فرماید و السماء ذات البروج و اليوم الموعود و شاهد و مشهود. الله متعال سوگند یاد می‌کند به برج‌های آسمان و السماء ذات البروج و اليوم الموعود، که مراد از روز موعود روزی محشر است، قیامت برپا می‌شود، روزی قیامت است. و شاهد و مشهود، مراد از شاهد و مشهود اینجا شاهد روز جمعه است، شاهد روز جمعه است و مشهودم روز عرفه است. و در سوره قبلی که ما یادآور شدم استاد معزز، بسیار با معذرت، و السماء ذات البروج و اليوم المش و السماء ذات البروج و اليوم الموعود و شاهد و مشهود، اونجا یک جای دیگر از قرآن کریم میگه که اونجا مراد از جفت که در قرآن عظیم الشان است روز نحر است، یعنی روز عید قربان است، و مراد از او آیت دیگرش روز عرفه است که الله متعال فضیلتی را بیان کرده است. تشکر، ممنون جناب استاد. جناب مفتی صاحب، که تاسو راته ووایئ چې په دغه ورځ کې کوم اعمال باید سړی انجام کړي، یعنی انجام ورکړي. د عرفې په ورځ یو هغه حجاج بیت الله الحرام دی چې په میدان عرفات کې دی، د دوی بیل عبادت دی، د دوی بیل کړنه دی، د دوی بیل حالات دی. بل غیر د حجاج بیت الله الحرام په ټوله نړۍ کې مسلمانان دي. اول خدا ده چې عائشه رضی الله تعالی عنها د رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه روایت کوي چې رسول صلی الله علیه وسلم وفرمال چې ما من یوم اکثر من ان یعتق الله فيه عبدا من النار من یوم عرفه. هیست دست اراز نده پوتول کال که چی پو اغا که الله متعال اخبل بندگان ده دوزخ نه پو فراخ پیمانه آزادهی لکه دی عرفی راز. دلتا علما فرمایی چی آیا اغا کسان چی ده عرفی پوراز ده دوزخ ده ارس خواه خلاصی گی یوازه مختص در حجاج بیت الله الحرام پوریده یا نور و مسلمانان تا هم شاملیده؟ خوشبختانه پدیارا امام ابن رجب حنبلی پخبل مشهور کتاب اللطایف که لیکی چه در طول مسلمانان تا عام دی شامل دی، یعنی در زپدی بانه دیر خوشحال سم او دیر امیدوار سم، یعنی چه دغه حدیث طول مسلمانان تا شامل دی، یعنی په دغه ورځ کې چې هر مسلمان د الله نه مغفرت وغواړي، هر مسلمان په دغه ورځ چې ښه عمل وکړي، الله متعال هغه ته د دوزخ د اور څخه نجات ورکوي. او همدارنګه که یوازې حجاج بیت الله الحرام مینو، خو حجاج بیت الله مونږ او تاسو ته دعاګانې کوي، د دوی دعاګانې د مونږ او تاسو په هکله قبلیږي انشاءالله. نو یو خو دا ده چې په دغه ورځ کې حجاج بیت الله الحرام په میدان عرفات که پو دعا و تزرو و قراعت و تلاوت و ذکر باند اقدام کوی، بل غیر ده حجاج بیت الله الحرام لکه مونگا و تاسه چه پو مراسم کنیو، پا دغه ورځ که باید روژه و نیسو. ذکر رسول صلی الله علیه و سلم فرمای چه سیام و یوم عرفه اینی احتسب علی الله أن يكفر سنة التي قبلها وسنة التي بعدها. دي عرفة دي ورز روزة زي بو الله متعال بوند دا حساب ووم، يا دي الله دا تم التوقع لرم چه دي دغا روزة بو بركات دي انسان يو كالمخ كي أو يو كالرستا گناهون معافشي.
بل په دغه ورځ کې مسلمانانو ته په کار دی چې دغه تکبیرات تشریق ایر نه کی کېدای شي بیا وروسته ورباندې بحث وکړو، او بل دغه دعا به ډیر ډیر ووایو، ځکه رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خیر الدعاء دعاء یوم عرفه، بهترین دعا د عرفه د ورځ دعا دی، او هغه دعا چې ما او نور انبیاء و علیهم الصلاة والسلام د عرفه په ورځ کې ویلي دي، دا دی چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دغه دعا په دغه ورځ کې باید په فراخه پیمانه وویل شي، که نارینه دي که زنانه دي. ځینې خویندې پوښتنې کوي چې مثلا دوی په شرعي معذرت کې به وي، بیا ډېر مایوسه کېږي چې یاره موږ خو نن ورځ روژه نه شي نیولی. اشکال نه لري چې روژه نشي نیولی، نو ذکر خو کولی شي، دعا خو کولی شي، درود خو ویلی شي. اس منافات نه لري چې په دغه ورځ کې هغه خویندې چې معذرت شرعي لري دغه دعا به ووایي، لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. جناب استاد، تاسو راته ووایئ چې دغه تکبیرات تشریق د کوم ورځ نه شروع کیږي، او هغه کسان چې جومات ته ځي هغوی باید ووایي، که نارینه کسان چې هغه زنانه کسان چې په کور کې لمونځ کوي هغوی لپاره هم لازمه ده چې تکبیرات تشریق باید ووایي؟ تکبیرات تشریق په هر هغه مسلمان باندې فرض دی چې د فرضي لمونځ کوي، بله، یا واجب دی یا سنت دی چې په اړه انداز واخلو، خو د فقه حنفي مطابق سنت مؤکده، بله، د کوم وخت نه شروع کیږي تر کوم وخت پورې دوام کوي، او الفاظ او کلمات چی شي دي. کله چې مسلمانان د سبایي مونځ نه فارغيږي، د فرضي مونځ نه که په جماعت سره دغه مونځ ادا کړی وي یا یوازې مونځ ادا کړی وي، چې کله سلام ګرځي متصل د سلام نه، متصل د دوم سلام نه، باید په جګ اواز سره به ووایي چې الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله والله اکبر، الله اکبر ولله الحمد. ده هر منزنه ورسته یو زلی واجب یا سنت مؤکده، او تر درې زلی پورې تکرار ده سنت، بله، یا مستحب دی. ده منز، بله، دی سحر دی نهم ذوالحجه، بله، نه دی، بله، دی سحر منزنه ورسته دی عرفه پور است چې نهم ذوالحجه دی، بله، شروع دی. کدا منز گذار ماشوم وی، کدا زنانه وی، کدا نارینه وی، کدا مسافر وی، کدا مقیم وی، که منز په جماعت سره وی، که منفردانه وی، که په میدان عرفات کې وی، که په مینا کې وی، که په هر ځای کې وی، تکبیرات تشریق لازم دی چې حداقل یو ځلې په جهر آواز سره وویل شي. همدارنګه د ماسپښین منځنه وروسته تر کوم وخته پورې دوام کوي؟ د فقه حنفي مطابق د امام محمد رحمه الله د فتوا په اساس چې مفتی به قول هم داده، د اختر د څلورم ورځ د مازدیګر منځنه وروسته هم ویل شي، یعنی د اختر تر څلورم ورځ پورې دوام کوي، او د مازدیګر منځنه وروسته د ختمي د هر منځنه وروسته ده په جهر آواز سره ویل شي. زنانه په خفیه او ورو آواز سره وی، او نارینه په جهر آواز سره. حتی علما فرمایي چې د اختر د منځنه وروسته هم ضروری ده، بالکل ضروری ده، ځکه اختر منځ هم واجب دی، یا حداقل هغه که فرض درجه ته نه رسیږي د سنت نه خو پورته دی. نو د اختر د منځنه وروسته هم ټول منځ گزاران باید په جګ آواز سره د تکبیرات تشریق وی. تشکر، مننه خیروسی. بینندگان عزیز، حاضر وقفه کوتاه و دوباره زود برمیگردیم، با ما باشید. شما بیننده ویژه برنامه عرفه از تلویزیون جهانی آریانا هستین و مهمانان ما هم مفتی صاحب شمس الرحمن فروتن و استاد میرزایی هستن. جناب استاد میرزایی، در رابطه با فضائل ایروز مفتی صاحب معلومات جامعی دادن، و یکی از جمله مواردی را که ذکر کردن این هست که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزی روز عرفه را باعث گناهان یک سال گذشته و یک سال آینده خوانده، که
پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم میگه که ما احتسب الى الله ان يكفر السنه التي قبلها و السنه التي بعدها. میشه در رابطه با اینکه این کدام گناه ها مورد عفو قرار میگیره، آیا گناهان کبیره و صغیره یا اینکه نه تنها صغائر مورد عفو قرار میگیره، کبائر باقی میمانه، و اینکه چگونه ما بتانیم، خب چون بنده ها هر کدامی ما و شما یک خطایی داریم، گناهی را مرتکب شدیم، و الله متعال هم دنبال فرصت ها هست که بعضی روزها را فرصت قرار داده تا بنده ها متوجه شوند و بیایند یک آشتی مجدد با پروردگار داشته باشند و ندامتی از گناه ها بکنه. میشه پیرامون از این موضوع صحبت داشته باشند؟ تشکر جناب استاد مفتی صیب گرامی، صحبت های جامعی داشتن در ارتباط روزه عرفه. روز عرفه که قبلا هم ذکر کردم که با یک روز قربانی دادن، یعنی با یک روز روزه گرفتن، یک سال قبلی و یک سال بعدی گناهان معاف می شود. این مراد از این گناه صغیره است که الله متعال گناه صغیره انسان را مورد عفو و بخشش قرار می دهد. الله متعال امتهای قبلی را عمر طولانی برایشان نصیب کرد، 700 سال، 800 سال تا 1000 سال عمر برشان داد. اما برای امت رسول علیه السلام عمر کوتاهی داد از رب العالمین، 80 یگان تا استثنایی از 100 بالا می رود. با می عمر کوتاه فرصت های کلان را الله متعال در اختیار امت رسول علیه السلام قرار داده که با یک روز روزه گرفتن، یک سال قبلی و یک سال بعدی گناهان معاف می شود، به شرطی که انسان مسلمان در این روز روزه بگیرد، آمادگی تمام داشته باشد، با راز نیاز به پروردگار بپردازد. تشکر جناب استاد. جناب مفتی صاحب، یک موضوعی که شاید در ذهن بیننده ها هم خطور کرده باشه و شاید سوالی باشند در ذهن همه، این که بعضی عبادات هست که از طرف شارع مشخص شده در وقت مشخص، در جای مشخص، در روزهای مشخص باید انجام بگیره. به طور مثال اگر ما پنج وقت نماز را میبینیم، میبینیم که وقت فجر، وقت دخول، وقت فوتش مشخص هست و همچنان ظهر و عصر و مغرب و عشا، و در ماه مبارک رمضان، ماه مبارک رمضان همچنان روزهای شمرده شده در وقت مشخص در انجام عبادات مشخص. روز عرفه هم همچنان هست که در وقت روز مشخص اعمال مشخص باید انجام بگیره، هرچند در قرآن روی زمان تأکید بیشتر هم شده. میشه که پیرامون حکمت و فلسفه از این هم صحبتی داشته باشیم و ای که ما مسلمان ها من حیث یک مسلمان چقدر باید ارزش وقت را بفهمیم و چقدر از این فرصت های عمر استفادگی مزید بکنیم، چون بگونه شاید اشاره باشه، تنبیه باشه، بیدار کردن امت و باشه به این که شما متوجه باشین که عمر بسیار کم و وقت بسیار اندک هست و باریک، باید از لحظه لحظه عمر و اندک زمان استفاده هم بکنیم. اصلا اکثریت عبادات یعنی با وقت ارتباط داره. ما می توانستیم که روزه ماه مبارک رمضان خداوند می توانست که سر ما در یک ما لازم میگه خواهر وقتی که دلخواه بود اما نمشخص کرد. چرا؟ الله به وقت ارزش میدهد، الله برای ما فرصت ها را در زمان های مشخص تعیین کرده است که اگر در این وقت، در این ما، در این ساعت از این فرصت استفاده کردی، اما هدف به دست میاد، اگر پس و پیش شد چانس از دست میدی. به همین گونه حج خودش یعنی در روز پیش میایه اما ما مشخص است. الحج و اشهر و معلومات، معلومات است. بله. چرا معلومات است؟ به خاطر ازی که اینمی امت، امت مفتخور نباشه. بله دقیقا. امت تنبل نباشه، بیا امسال خواه میکنیم باز دمای حج، امسال دمای سرطان یا دمای جوزا آمده گرمیست، باز ما دمای جدی میرم. نه، اشهر و معلومات است، چانس است نمیاله. یا روزه روز عرفه برو امروز والا نشد یک روز دیگه، نه، هر چیز با وقتش بالای ما فرض شده و این خودش به ما پیام دارد. پیامش این است که از چانس، از وقت استفاده خوب بکنیم. یا نمازها در اوقاتش فرض شده است، این خودش به ما این پیام دارد که جوانی هم یک وقت مشخص داره.
طفولیت هم یک وقت مشخص داره، درس خواندن هم یک وقت مشخص داره، کار کردن هم وقت مشخص داره. ما هر چیز را در وقت مشخصش باید انجام بدیم تا نتیجه خوب بگیریم. اگر ما وقت را مس کنیم، وقت را برش اهمیت ندیم، باز امت به اصطلاح امو کردکی ما شما امت لط آماخته می شود، امت تنبل، امت مفتخور. و امروز یکی از عوامل عدم پیشرفت امت مسلمه همی است که ما به وقت ارزش ندادیم. شما امیال به طور مثال مثل که عبدالرحمن عریفی میگه در یک جماعت 2000 نفری محصلین من محاضره داشتم. میگه یک دم در جریان محاضره از این محصلین پرسیدم، قسمشان دادم که دروغ نمیگن، نماز صبح چند بجه خوانده میشه، چند بجه. از 1000 محصل 2 محصل هم دست خدا بلند نکرد. وقتی یک امت اینقدر به تفاوت شود نسبت به وقت که در میان 2000 نفرش نف آمد که وقت نماز صبح چند بجه است و این بهترین وقت میس کنه فوت بکنه، امت کجا ترقی بکنه؟ یک امتی که مثلا امروز جوانا را اگر ببینین در موتر، در پهنتون، در دفتر، هر جا فیسبوک است و موبایل است، اگر برازی بگویی که خب چقدر وقت به قرآن دادی؟ متاسفانه اصلا وقت نداده. یا یکان دوستا است، او حالا 2 روز میشه که تو آفلاین هستی، 2 روز میشه که در واتساپ نیستی، اما اگر پرسان کنی که چند روز میشه که قرآن پیچ کردی و نخوندیش، چند ماه میشه؟ هیچ به تفاوت از برش. پس او امتی که به وقت ارزش نداشت، او امت امت مرده هست. من یک وقتی به قاهره رفتم، یک دوست ما مرا میمان کرد. این دوست ما امروز یک عالم فلسطینی را هم میمان کرد، متاسفانه نامش را فراموش کردم. دکتر بود، حافظ قرآنم بود. ای دکتر از ما پرسان که او وقت ما در مسجد امام بودم، مسجد خالد بن ولید مکریانسی، از ما پرسان که گفت که یه شیخ، ما گفتم بله، گفت که هل یحضر الشباب فی صلاة الجماعة فجرا یا فی صلاة الفجر جماعة؟ ما گفتم نه. گفت آیا جوانا در نماز صبح و جماعت حاضر می شوند؟ من گفتم نه، 1% هم شاید نشود. گفت خیب بدان که امت به خواب رفته هست و بدان که جوانای افغانستان غرق شده هستند. چرا به وقت ارزش نداده؟ پس این همی عرفه شد و امروز روز عید شد و والا سال گذشته روز عرفه را روزه گرفته بودم، قربانی کردیم فلانی، این چند ماه بعد باز عرفه آمد، باز عید آمد. بیاین یک محاسبه بکنیم از عرفه گذشته تا عرفه امروز ما چی کارایی را کردیم. چند بار قرآن تلاوت کردیم، چند کتاب سیرت خواندیم، چند کتاب ساینس خواندیم، چند بار ما و شما توانستیم که به مردم خیر و منفعت ما برسه. این خودش یک انگیزه برای ما میدهد که یک محاسبه باید با نفس خود بکنیم. اگر کارهای خیر انجام داده باشیم، تصمیم بگیریم ادامه بدیم. اگر نواقصی در مطالعه ما، در درس ما، در تحقیق ما وجود داشته باشه، ما باید خود اصلاح کنیم و سال آینده را تصمیم بگیریم که یک سال پربار و یک سال پرمنفعت برای ما باشه. بله. دقیقاً جناب مفتی صاحب، بعضی سوالات از طرف یک تعداد انسان های مغرض صورت میگیره که گویا اسلام باعث عقب‌مانی مسلمانان شده، در حالی که ما وقتی که میبینیم، یعنی چون فرصتی بسیار خوب هست و روز عرفه یکی از روزهایی هست که مشخص شده، میخواییم که در این فرصت این موضوع را هم حل بسازیم که الله سبحان در قرآن عظیم شان به زمان قسمیت میکنه که والعصر ان الانسان لفی خسر. انسان ها قسم به زمانه که انسان ها در خسران و زیان هستند. الا الذين امنوا وعملوا الصالحات، که جدا میشه جز کسایی که اعمال صالح ایمان دارن و اعمال صالح انجام میدن. اعمال صالح هم یک عام هست، درست؟ ای که ما مسلمان ها چی باعث شده با وجودی که قرآن در دست ما هست و خدایی که با قرآن هم
دمی قرآن با زمان هم قسم یاد میکنه که باید مسلمان از این عمر و از این زمان استفادگی مزید بکنه. ولیکن مسلمان ها در یک غفلت، در یک خواب، گویا در خواب زمستانی رفتن، صحبت هایی که میشه اکثرا او را استدلال میکنن که والا اسلام باعث عقب ماندگی هست، مسلمان فلان شده و فلان شده، در حالی که ما مسلمان ها خود ما دقیقا که با اسلام هم عمل نکردیم و با قرآن هم عمل نکردیم، کم دور ماندیم از اونا. میشه در رابطه با این هم کمی توضیح بدین؟ خب در این شکی نیست که اسلام دین ترقی است. بله. اسلام دین پیشرفت است، اسلام دین عمل است، برنامه است. اما بدبختانه مسلمان ها نه ترقی کردن نه پیشرفت کردن. چرا؟ به خاطر که ما از این قرآن استفاده نکردیم. در این کسی خفه نشود، قرآن را در اکثریت موارد که حال الحمدلله کم و بیش منع شدن در اسقاط میگردانند. بله بله. قرآن وقتی که عروس برود در سر عروس میگیرند، قرآن 29 تا پوش میکنند در رفک ماندند، قرآن بالاخره در ختمهای مروجه قرائت میکنند و خلاص. ولیکن برای یاد گرفتن قرآن و عملی کردن قرآن ما برنامه نداریم. ما نه نصاب خوبی داریم که ما قرآن یک متعلم ما صنف 12 فارغ شد و قرآن خوب یاد داشته باشه، از شرایط فارغ شد و قرآن یاد نداره، نه معنایشان نه لفظشان. ما برنامه برای یاد گرفتن قرآن نداریم که در این عرصه من ملامت هستم، تو ملامت هستی، علما، نظام، همه ملامت هستم. ما فقط قرآن شعار دادیم که ما مسلمان هستیم، ما قرآن داریم و قرآن به وقت ارزش داده. خود در عمل هیچ چیزی نیسته. قرآن برنامه عملی هست. اگر جهان میخواه و بدانه که اسلام به وقت ارزش داده، به صدر اسلام مراجعه بکنن، مطالعه بکنن و بزرگترین اختراعاتی که در بخش ساینس شده این مسلمان ها کرده. کمال مسلمان جز این که از وقت خوب استفاده کرده دیگه چیزی نبوده است. و یکی دنیای غرب ترقی کرده، اونا از قرآن استفاده کردن، اونا از وقت استفاده کردن. بله. اونا کار به اهل کار سپردن، اونا دروغ نگفتن، اونا در کار خود اخلاص داشتن. این کارهای است که اونا حال نو یاد گرفتن. از کجا؟ از اسلام. مستشرقین دارن. بله. اسلام. بله. شناسا دارن. ولی مسلمان آنمو تار در خواب غفلت است، با قرآن عمل نداریم. به مخاطر اگر 24 ساعت هر روز ما قرآن را به تجوید تلاوت کنیم، تلاوت و عمل نکنیم و معنا و مفهومش نفهمیم، هیچ به ما یعنی صحیح تلاوت، ثواب تلاوت خدا به ما میده، اما آن چیزی که هدف قرآن است او را ما به دست آورده نمیتوانیم. تشکر جناب استاد. بیننده های عزیز، حاضر وقفه کوتاه و دوباره زود برمیگردیم، با ما باشین. ویژه برنامه عرفات هست و من محمد اصغر وکیلی پوپلزایی با مهمانان خیلی عزیز خود، مهمان خانه های شما خوبان هستم. جناب استاد، قبل از وقفه در رابطه با وقت شناسی و ارزش وقت و وقت از دیدگاه اسلام با مفتی صاحب صحبت های داشتیم. میشه مرزایی صاحب شما در رابطه با یه صحبت داشته باشین که مسئولیت جوانا در رابطه با شناخت وقت و ارزش وقت چی هست؟ تشکر جناب استاد. مفتی صاحب گرامی در ارتباطی وقت صحبت جامعی کردن و سوال شما در ارتباطی بود که بعضی از مغرضین در جامعه سوالاتی میکنند که مسلمانی سبب عقب ماندگی رشد و ترقی شده. استاد معزز، اگر ما سر بزنیم به اسلام، هرچند خود مفتی صاحب اشاره کردن که عالم ما، دانشمند ما همه شعار میتن اما جامعه عمل نمی پوشن. در عصر رسول علیه السلام متوجه باشین 313 نفر هستند در ابتدا با 1000 جیش منظم مبارزه میکنن، که 1000 جیش منظم که با همه امکانات امان وقت برخوردار بودن، پوزیان ها را به زمین میزنن. علت ای بود که اونا شعار نمیدادن، آنچه که از رسول علیه السلام یاد میگرفتن جامعه عمل میپوشیدن. شما ببینین که در یک قرن مکمل مسلمانان در اقتصاد سرآمد روزگار بودند. چرا سرآمد روزگار بودند؟ علت اساسیش این بود که اونا به وقت ارزش میدادند.
ارزش وقت را میدانستند و از دین چیزی یاد میگرفتند و عمل میکردند. یک قرن مکمل مسلمانان در اقتصاد سرآمد روزگار بودند. کسی حاضر نبود که زکات بگیرد. خانه به خانه میپاریدند که کی نیازمند است که ما برش زکات بدیم، اما کسی آماده نبود که برش زکات بدهند. این علتی بود که ارزش وقت را میدانستند و از اسلام مطالبی را یاد میگرفتند با معذرت یاد میگرفتند و عمل میکردند. تا زمانی که ما از اسلام چیز را یاد نگیریم، عمل نکنیم، پیروز نمیشیم. مانند یاران رسول علیه الصلاه و السلام، حتی در طبابت هم یک سالیان سال در اقتصاد، سالیان سال در بخش طبابت مسلمانان یک تاز بودند و حرف اول را میزدند. جوانی که مسلمانی که ارزش وقت را ندانست، اون سقوط میکند. تشکر. زنده باشین. تشکر. جناب مفتی صاحب، آهسته آهسته نزدیک میشیم به لحظات آخر برنامه. میشه که پیام و شما در رابطه به استفاده از این روز را بگوین و همچنان یک نکته دیگر هم اشاره بکنین. شاید سوالات در ذهن بیننده ها هم خطور کرده باشن که یک تعداد کسا عزم کردن، قصد کردن که روزی عرفه را بگیرن، ولی که نظر به معذورات یا مشکلی که پیش آمده یا ای که صبح متوجه نشدن افطار کردن، آیا بالای از اینا حکم فقهی چگونه هست؟ و بعد پیام شما را میشنویم. روزه روز عرفه مثل که جناب مرزایی صاحب فرمودن، نظر به حدیث رسول صلی الله علیه و سلم، گناهان یک سال گذشته و آینده را که گناه های کبیره هست معاف میکنه یا معاف میشود. خب اولی که هر کسی که روز عرفه را بخواه روزه بگیرد، خوب است که از طرف شب نیت بکند. باز اگر صبح شد، آفتاب طلوع کرده و هنوز نیت نکرده، اما چیز نخورده و ننشیده، چانس داره که نیت بکنه. تا چه وقت؟ تا قبل از 11 بجه روزه. اگر کسی نیت نکرده باشه، میتواند که نیت بکنه، خوب به شرطی که چیزی نخورده باشه و ننوشیده باشه. اما اگر چای صبح خورده، 10 بجه نان خورده، غذا خورده، بعد از طلوع صبح صادق خورد و نوش کرده، بعد از او اگر نیت هم میکنه، متاسفانه درست نمیشه روزش. یعنی نیت از غروب آفتاب روز شب عرفه شروع است تا قبل از 11 بجه را کلش وقت نیت است. خب بعد از طلوع صبح صادق شرط است که چیزی نخورده باشه، ننوشیده باشه. یک کس خواب است، 9 بجه روز میخیزه، نیت هم نکرده و امروز عرفه است، اینمی لحظه نیت بکنه، خب چیزی نخورده و ننوشیده. اما اگر چیزی خورده و نوشیده بود، کدام گناه نکرده، یعنی مرتکب حرام نشده، فقط دیگه عبادات و طاعت خود انجام بده، ذکر بکنه، دعا بکنه، درود بفرسته، نه کفایت میکنه. تشکر. و میشنویم پیام شما را داخل. پیام ما، چون شما به وقت اشاره کردین، برای ما هم وقت خیلی ارزش داره، خب متاسفانه که خوب مدیریت نمیکنم وقت. پیام ما به تمام خواهران و برادران ما در داخل و خارج کشور و امت مسلمه همی است که بین از وقت استفاده بکنیم. همی که میگیم امروز روز عرفه است، عرفه سال گذشته به یاد ما میاد. از سال گذشته تا امروز چی کردیم؟ اگر کارهای خوبی کردیم ادامه بدیم، او را زیاد بسازیم. اگر کارهای خوبی نکرده باشیم، تصمیم بگیریم که سال آینده ما یک سال پرمنفعت و سال باشد که بیشترین و بزرگترین استفاده از وقت را نموده باشه. تشکر. زنده باشین. تشکر از اینکه به برنامه تشریف آوردین و صحبت‌های نیکتان استفاده کردیم. جناب مرزایی صاحب، شما هم اگر میشه که پیامی کوتاهی از شما هم بشنویم. پیامی ما به برادران و خواهرانی که صدای ما را میشنوند، از این فرصتی که الله متعال میسرمان کرده استفاده بکنیم. با ارزشترین شب در نزد الله متعال شب قدر است و با ارزشترین روز روز عرفه است که با گرفتن یک روز روزه بالاتر از 700 روز اجر و پاداش بیکرانی دارد. شاید که به سال بعدی ما زنده باشیم یا خیر، اما از این فرصت هایی که ما فعلا در دهه ماه مبارک ذوالحجه قرار داریم، از اینها استفاده اعظمی بکنیم. سلام علیکم.
تشکر، زنده باشین. جناب مفتی صاحب، دوستای تکنیکی اشاره کردن که یک موضوع دیگه هم باید یادآوری بکنیم، به اینکه شما گفتین که در این روز عرفه باید تکبیرات بیشتر خوانده شود، ذکر و اذکار و اینا زیاد شود، و همچنان بهترین ذکری را که شما گفتین که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرموده این هست که لا اله الا الله وحده لا شریک له، له الملك و له الحمد و هو على كل شيء قدیر هست. میشه که در رابطه با این که کدام دعای خاصی بجز از این اذکار وجود داره، مثل که در شب قدر دعای خاصی وجود داره که خوانده شود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مثلا میگه که اللهم انك عفو کریم تحب العفو، آیا در روز عرفه هم کدام دعای مشخصی وجود داره یا نداره که بیننده های ما بفهمن؟ و ای که اگر داره کدام هست، اگر نداره به هر الفاظی که انسان ها دعا میکنند گویا که الله متعال جل و علاشون دعایشان را قبول میکنه و مستجاب. دعایی که منقول است در روز عرفه همین دعا هست که رسول صلی الله علیه و سلم میفرماید که وخير الدعاء الذي قلته أنا والنبيون من قبلي في يوم عرفة لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. بهترين دعاء وذكر كمن وأنبياء قبل زمن روز عرفة قفتان أمين دعاء است. خب يا كسي ميغا روز عرفة روز مبارك از دعاء قبول مشوا چی میخوای از الله؟ با زبان مادریت از الله بخوا. موتر میخوایی، عزت میخوایی، پول میخوایی، تجارتت رونق پیدا بکنه، موفق شوی، همه امور دینی و دنیوی تا از الله متعال بخوا. چند روز پیش یک کلیپ در کعبه مشرفه کسی نشر کرده بود که یک آفریقایی است، یک مسلمان از خدا به کعبه چسبانده، میگه فلوس فلوس فلوس، پیسه پیسه پیسه. آه رسانه های اعتراضا در کعبه تو پیسه میخوای؟ من میگم در کجا بخوای خی؟ بهترین کار کرده، در بهترین جای حاجت خود از الله مطرح کرده، چرا نخواهیم؟ از اونو شخصی که به مخلوق مراجعه کرده میخوای از او کده به مراتب خوبتر است، هم فلوس میخوای هم آخرت و ایمان. لحاظا هر چیزی که از الله میخواین با زبان مادریتان، پو پختو سره کولی شی، پو فارسی سره کولی شی، پو هر ژبه چې تاسې کولی شئ تکلم وکړئ، الله ستاسو په ژبه باندې پوهیږي، همغه د الله نه وغواړئ، هم دین وغواړئ هم آخرت. بیا هم که تاسې ډېر وایئ چې یو جامع دعا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار، دا دعا ډېر ډېر وایئ، ځکه دا داسې جامع دعا ده چې رسول صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رکن یمانی نه تر رکن حجر الاسود پورې دعا قبلیږي. دلته فرښتې ولاړې دي، آمین آمین وایي. صحابه و فرمل چې یا رسول الله، د شیان خو ډېر دي، څه شی وغواړو؟ جامع دعا مونږ ته وښایه. رسول صلی الله علیه وسلم و فرمل چې وایي چې اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الاخره حسنه وقنا عذاب النار. دا بهترینه دعا ده، جامعترینه دعا ده. تشکر، سلامت باشی. بیننده های عزیز، ای بود داشته های ویژه برنامه عرفات که خدمت شما تقدیم کردیم. امیدوارم که از داشته های ما استفاده مزید کرده باشین و الله متعال جل و علا شانه توفیق طاعت و عبادت برای همه ما و شما نصیب بکنه انشاءالله. بیننده های عزیز، الله سبحان، من همیشه میگم الله سبحان در جستجوی فرصت ها هست و این فرصت ها را برای ما و شما معرفی کرده تا ای که بریم به خدا مراجعه بکنیم و با الله آشتی بکنیم و از الله طلب آمرزش بخواهیم، طلب حاجت بخواهیم. همیشه قول ما امی هست که حاجت خواستن از الله عزت است و از بنده ها ذلت. پس چقدر خوب هست که هر کدام ما و شما در این روز از الله حاجت خود را بخواهیم تا الله متعال جل و علا شانه حوائج ما را برطرف بکنه و از گناهان ما در گذر شوه و ما را مورد عفو و مغفرت قرار بده. و چیز دیگه ای که میخواهیم خدمت شما به عرض برسانم ای که قرآن برنامه و فرمول زندگی هست. ما قرآن را بخوانیم، به عمل بکنیم و قرآن را تنها نگذاریم که خدای نخواسته اگر غم و اندوهی بالای ما بیایه چهار نفر قاری صاحبای را دعوت بکنیم بگیم که تو قرآن را بر ما بخوان و ختم بکن. نه، قرآن را به خاطر بخوانیم که در زندگی خود عملی بکنیم و در زندگی خود تطبیق بکنیم و به مقتضای قرآن عمل بکنیم.
این بود داشته های برنامه ما که حضور شما تقدیم کردیم. الله متعال جل و علا شانه طاعات و عبادات همه ما و شما را قبول درگاه خود بگردانه. خدا نگهدار.